من بنا به خواست شما آمادگی خود را برای هدایت این تغییر و رهبری دوران گذار اعلام کردم. توان من ناشی از قدرت شماست. اسلامی از هر زمان دیگری ضعیف‌تر و در مواجهه با بحران‌ها درمانده‌تر است. در این میان بزرگترین نقطه ضعف این رژیم نداشتن مشروعیت و مقبولیت مردمی است. آنها که به ملت ایران وعده آب و برق مجانی می‌دادند، سرزمین ثروتمند ما را خشک کردند و به عصر تاریکی بازگرداندند. چشمانداز تمدن بزرگ ما را با وحشتی بزرگ جایگزین کردند. پاینده ایران. مردی که از میان ملت ایران برخاست و هرگز جز به ایران نیندیشید. برای ایران زیست و برای ایران مرد.
بدانید آگاه باشید. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. ملت شریف ایران، ملت ستمکش و زجر کشیده ایران، بدانید آگاه باشید. شنونده و بیننده ویژه برنامه‌های مجله تصویری سینمارکس در جنگ جمهوری اسلامی با کشور اسرائیل هستید. ساعتی پیش خبرهایی منتشر شد، یعنی بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در گفتگو با شبکه فاکس نیوز اعلام کرد که رئیس اطلاعات سپاه جمهوری اسلامی و معاونش را به هلاکت رسانده است. یعنی که میتونیم بگیم که الان عملا رأس جمهوری اسلامی صبح هم که وزارت اطلاعات رو زده بودن و فرماندهی نیروی انتظامی تهران رو زده بودن، عملا جمهوری اسلامی اون ساختارش رو کاملا از دست داره میده، از دست داده. در این برنامه با کارشناسان و تحلیلگران متعددی گفتگو خواهم کرد. در بخش اول با مهدی ساریمی فر گفتگو خواهم کرد در مورد بحث استارلینک و اینکه داخل ایران استارلینک رو چگونه میتونید استفاده کنید. آیا 4G روی گوشیاتون کار میکنه استارلینک یا نه؟ اطلاعاتی از مهدی خواهیم گرفت. مهدی مفصل در این مورد صحبت خواهد کرد. قبل از اینکه برای گفتگو با مهدی ساریمی فر برم و در طول برنامه جلال احسانی راد، نوید توبیان، مصطفی رشیدی و محمود ابطحی هم به ما اضافه خواهند شد. اگر مجله تصویری سینمارکس رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. ایرانیانی که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی کنن. حمایت های شما سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه و این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید و ممبر هم میتونید بشید. لینک ممبرشیپ رو واسهتون پین کردم، میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشید. این رسانه ملی مجله ایرانی سینمارکس با حمایت‌های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه. مقداری خبرها رو واسهتون مانیتور میکنم و بعد میرم برای گفتگو با مهدی ساریمی فر. مهدی الان به من وصل شده. مهدی یه مقداری هدروم به من بدی، من ممنون میشم. هدرومت واسم کمه. آره زنده متشکرم. میام خبرها رو واسهتون کمی مانیتور میکنم. خبر به هلاکت رسیدن رئیس اطلاعات سپاه جمهوری اسلامی رو و معاونش رو که گفتم، خروجی‌های تهران به سمت دماوند مسدود شده. مردم دارن از تهران فرار میکنن. ساعتی پیش بود که کمال سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل در پیامی از مردم خواست که از مناطق نظامی و انتظامی و جاهایی که تاسیسات هسته‌ای هست دور بشن، یعنی عملا اخطار تخلیه دادن. نتانیاهو ساعتی پیش گزارشی که منتشر شده بود که ترامپ وتو کرده اینکه نتانیاهو سید علی خامنه‌ای رو به هلاکت برسونن رو رد کرد. گفت نه همچین چیزی نیست و وتو نشده و ترور یا به هلاکت رسوندن سید علی خامنه‌ای روی میز هست. انفجارهایی در دقایق گذشته در محدوده تهران نو یا همون پیروزی منتشر شده. تصاویری منتشر شده از تخریب ساختمانی که پارکینگ شهرداری تجریش هست. ترافیک در خروجی‌های تهران و کمبود بنزین توسط شهروندان مخابره شده. شلیک ضد هوایی در کرج، از دقایقی پیش در کرج ضد هوایی ها دارند کار میکنن. ارتش اسرائیل حدوداً 30 دقیقه پیش بود که اعلام کرد حمله های جدیدی رو به مواضع هسته‌ای و مواضع نظامی و انتظامی جمهوری اسلامی شروع کرده. العربیه از انفجار در حیفا و تل‌آویو پس از پرتاب موشک جمهوری اسلامی خبر داد. در ثانیه‌های پیش العربیه این خبر رو منتشر کرده. گویا جمهوری اسلامی هم در پاسخ به حملات اسرائیل دوباره شروع کرد. امروز واسه اولین بار بود که جمهوری اسلامی در روز به اسرائیل حمله می‌کرد. تا الان هر وقت به اسرائیل حمله کرده بود از تاریکی و از شب استفاده کرده بود، ولی امروز واسه اولین بار این اتفاق افتاد که با نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل چند ساعت پیش مفصل در این مورد صحبت کردیم. رسانه‌ها از عملیات رهگیری موشک‌های ایران در آسمان تل‌آویو خبر دادند. فرانسه و بریتانیا برای رهگیری موشک‌ها و پهپادهای جمهوری اسلامی کنار اسرائیل هستند که در طول برنامه به این موضوع خواهم پرداخت. در سوشال مدیا فیلم هایی داره منتشر میشه که موشک های جمهوری اسلامی به حیفا یکی دو تاشون اصابت کردند. بنا به گزارش های منتشر شده در شرک اکباتان، مردم به شروع به شعار دادن علیه علی خامنه‌ای کردن. امروز از ساعت 9 شب اون کارزاری که ملت ایران راه انداخته بودن شکل گرفته. در نقاط مختلف ایران و تهران گزارش ها و فیلم هایی داره میاد بیرون که مردم در بخشی از نقاط شروع به فریاد و شعار دارن میدن. به هر حال این روزها سیستم امنیتی جمهوری اسلامی عملاً فلج شده. جمهوری اسلامی فلج شده. تهران در آستانه سقوط قرار داره و
خبرگزاری فارس هم در ثانیه‌های پیش از آغاز موج جدید حملات جمهوری اسلامی به اسرائیل خبر داده. نخست وزیر بریتانیا یک سری صحبت ها کرده که در طول برنامه بهش خواهم پرداخت. سپاه ارومیه نام و تصاویر 10 تن از اعضایش رو که در حمله اسرائیل به پادگان المهدی این شهر کشته شدن و هلاکت رسیدن رو منتشر کرده. در نقاط مختلف تهران صدای پدافند داره به گوش میرسه. رسانه‌های جمهوری اسلامی دارن خبرهایی رو منتشر میکنن. صدا و سیمای جمهوری اسلامی اعلام کرده که در حمله اسرائیل به ساختمان خیابون صابونچی تهران دست کم 5 نفر کشته شدن. اسرائیل گفته که پروازهای غیر نظامی رو تا 29 خرداد تعلیقشون رو تمدید کرده. سخنگوی شورای اضطراری استان خراسان گفته که در ساعت گذشته 2 انفجار در مشهد رخ داده. دقایقی پیش پدافند هوایی در چند شهر ایران فعال بودند. در اصفهان پدافندها شروع به فعالیت کردند. فکر می‌کنم امشب که شب سوم هست، وارد شب 4 جنگ جمهوری اسلامی با اسرائیل داریم میشیم، حملات خیلی گسترده تر و خیلی فجیع تر خواهد بود. و وزیر دفاع اسرائیل دیروز گفته بود که در صورتی که جمهوری اسلامی به مراکز غیر نظامی حمله کنه، تهران در آتش خواهد سوخت و داریم میبینیم که در ساعتهای گذشته عملاً تهران در آتش داره میسوزه. بچهای کمیونیتی سینما رکس دمتون گرم که اینگونه فعال دارید کار میکنید. بچهایی که خارج از ایرانیانی که خارج از کشور هستن میتونید روی لینکی که پین شده کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید، یا اینکه این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید تا از مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملت ملیگرا و پادشاهی خواه ایران است حمایت کنید. میام برای گفتگو کردن با مهدی سالیمی فر. مهدی اگر که صدای من رو داری، که آره صدای من رو مهدی داره، میام برای گفتگو کردن با مهدی سالیمی فر. مهدی، ایلان ماسک روز گذشته برگشت گفت که اون سیستم اینترنتیش برای ایران فعال شده، که بعد شاهزاده رضا پهلوی هم داخل ایکس واسهشون یک تشکر نوشتند که تشکر کردن ازشون. الان داخل ایران استارلینک رو مردم آیا میتونن استفاده کنن؟ چگونه میشه استفادهش کرد؟ آیا کسانی که اون ریسیور استارلینک رو ندارند باز هم میتونن استفاده کنن یا نه؟ روی گوشی های موبایل چگونه است اگر جمهوری اسلامی اینترنت رو قطع بکنه، یا اینکه بر اثر حملاتی که اسرائیل داره به تأسیسات جمهوری اسلامی داره میزنه، بحثای اون برجک‌های مخابراتی رو داره میزنه و اینجور مسائل، اگر اینترنت قطع بشه مردم چگونه میتونن اطلاعات رو به رسانه ملی من و تو یا به مجله ایرانی سینما رکس مخابره کنن و اصلا چگونه میتونن در جریان اتفاقات باشند؟ اولا عرض سلام و درود و ادب دارم خدمت جناب عالی محمد تنگستانی عزیز، مخاطبان دوست داشتنی سینما رکس و عموم ملت ایران. شرایط روزهای سختیه، امیدوارم همه کسایی که سختی‌های تحمل میکنن به امید آزادی و رهایی از بند حکومت تبهکار آخوندی هر چه زودتر بتونن این پاداش گرانقدر رو به دست بیارن و کشورشون و قدرت رو دوباره به دست بگیرن. خب به هر حال چیز خیلی سختیه. این اول بگم ما ساعت به ساعت شاهد در حقیقت جدال هم مهندسان جمهوری اسلامی در پیاده سازی روش‌های فیلترینگ هستیم. البته خب روش‌های خیلی جدیدی پیاده نکردن، نهایتاً تونستن وضعیت اینترنت رو برگردونن به وضعیت‌های مشابه آبان 98 یا روزهای بعد از کشته شدن مهسا. و از اون طرف کار ما داریم می‌بینیم که در دنیای آزادن خب بچه‌ها دارن کار می‌کنن، ستینگ‌های DNSی که تغییر می‌کنه اعلام می‌کنن، ستینگ‌های اتصالات اینترنتی که تغییر می‌کنه، روش‌هایی که میشه تغییر داد. آخرین در حقیقت مثلا تنظیماتی که ایرانسل انجام میده داره ردگیری میشه و روش‌هایی بر علیهش داره توصیه میشه. اما یک واقعیتی هست و اون اینه که زیرساخت در نهایت دست جمهوری اسلامی، یعنی شبکه ملی اطلاعات تهش این اطلاعاتی که ما داریم و این ارتباطاتی که داریم یا باید از داخل
BTS های جمهوری اسلامی رد شه، یا از داخل فیبر نوری جمهوری اسلامی رد شه، یا باید از داخل شبکه جمهوری اسلامی رد شه. و اگه جمهوری اسلامی بخواد در نهایت به صورت سخت افزاری یا اینکه اصلا برق اینجاها قطع شه، یا اینکه اسرائیل بزنه مثلا شرکت ارتباطات زیرساختی که عامل اصلی سانسور و سرکوب اینترنت در ایران رو بیاره پایین، در این صورت اون وقت خب ارتباطات قطع میشه یا جمهوری اسلامی دگمه رو خاموش بکنه. ما اینجور وقتا چیکار بکنیم؟ ببینید ما لایه‌های مختلف توصیه‌ای وجود داره. یه دی برای مبارزان یه سری توصیه‌ها برای مبارزان هست، یه سری توصیه‌ها برای مردم عادیه که چجوری در حقیقت بتونن خودشون نجات بدن. من بیشتر به بخش دوم میپردازم، چون مبارزان به هر حال هم مسئلهشون امنیتی هم پیوسته تغییر میکنه، اینا راجع به اون وارد نمیشه. ولی مردم در درجه اول همونطور که به هر حال اعلیحضرت تأکید کردن که این جنگ ما نیست، باید حواستون باشه که تا جای ممکن دوری بکنید از هر چیزی که در دنیای واقعی ممکنه به شما آسیب برسه، دیگه چه برسه به دنیای مجازی. برای ارتباطات در دنیای مجازی بهترین راه و در حقیقت مقدم ترین راه اینه که خب از زیرساخت جمهوری اسلامی رها بشیم، چون زیرساخت دست جمهوری اسلامیه و تنها راهی که وجود داره برای رهایی از زیرساخت جمهوری اسلامی استارلینک. یه راه دیگه هم وجود داره که توصیه میشه و اون اینی که بیان مردم از در موبایل هاشون اپلیکیشن هایی که بهش میگن پیر تو پیر، پوینت تو پوینت، این اپلیکیشن ها رو نصب بکنن. این اپلیکیشن ها با استفاده از وای فای و بلوتوث به هم وصل میشن و اگر یک توده عظیمی از مردم در یک جای نزدیک هم جمع شده باشن، این ارتباطات بین این گوشی ها تک به تک ممکنه که کمک بکنه که یک اطلاع رسانی انجام بشه. اما این اطلاع رسانی عموما پهنای باند خیلی ضعیفی دارن، در حد تکست و اینها هستن. ما الان شرایطمون متفاوته و خوشبختانه زیرساخت استارلینک وجود داره. استارلینک چند وجه داره. یکی خود سرویس که الان در ایران هست که این دو تا مقدمه داره. یکی اینکه دم و دستگاهش آماده بشه، یعنی اون دیش و مودمش تهیه بشه که حالا یا توی استارلینک عادی دو سه تیکه جدا هست، یا توی استارلینک کامپکت که بهش میگن استارلینک مینی، همه توی یک مجموعه هست. خریدنش شاید الان حدود 1000 خورده دلار در ایران هزینه داشته باشه. روش‌های زیادی وجود داره که مردم بتونن به این دسترسی پیدا بکنن. اینجا من داخل پرانتز بگم که در حقیقت مسئله اتصال مستقیم استارلینک به موبایل کنسل فعلا. حالا میام برمیگردم ولی اینو توضیح میدم که چون باعث ایجاد خطر شده و همینطوری که سپاه از این چیز داره استفاده میکنه که مردم رو شناسایی بکنن. برای استارلینک مستقیما به موبایل وصل نمیشه، باید دستگاه خریداری بشه و این دستگاه هزینه داره و بعد اشتراک استارلینک تهیه بشه. چیزی که پیغام که ایلان ماسک دیشب داد که گفت استارلینک در ایران واسه، خب استارلینک قبلا هم واسه بوده، منتها ما فکر کنیم که منظورش اینه. اما در چند ساعت گذشته من اخباری به دسترسی پیدا کردم از کسانی که اشتراکشون رو پرداخت نکرده بودن ولی الان دیتاشون وصله. خب برای این نمیتونم کاملا تایید بکنم، ولی ظاهرا استارلینک، استفاده از استارلینک در داخل ایران مجانی هم شده و این خیلی خیلی کمک میکنه به مردم که این کانکشن و این ارتباطات رو تقویت بکنن. بنابراین من خلاصه بکنم جواب سوال شما رو. زیرساخت جمهوری اسلامی هست که با انواع اقسام روش‌های VPN و دور زدن و تغییر DNS و اینا میتونیم ازش استفاده کنیم. بعضی جاش امنه، بعضی جاش اصلا امن نیست و بهش اطمینانی نیست به دوامش. این یک. دو، روش‌های پیر تو پیر احتمالاً جواب نمیده چون احتیاج به جرم بحرانی داره. سه، استارلینک جواب میده، مطمئنه اما گرونه. قبل از اینکه سوال بعدی رو از نوید بپرسم، کانال 12 اسرائیل دقایقی پیش شبکه CNN دقایقی پیش از حمله اسرائیل به یکی از ساختمان‌های وزارت خارجه جمهوری اسلامی خبر داده. در شهر مریوان پدافند جمهوری اسلامی فعال شده. شهر کرج اسرائیل حمله‌های شدیدی داره میکنه و کانال 12 اسرائیل خبر داده که چندین موشک جمهوری اسلامی در سراسر کشور وارد شدن، اما یعنی به اسرائیل رسیدن، اما هیچ گزارشی مبنی بر تلفات شبکه 12 اسرائیل گفته که دریافت نکردیم. مهدی، الان اگر که اینترنت قطع بشه مردم چگونه میتونن ارتباط داشته باشن؟ اگر الان اینترنت قطع بشه خب اوضاع خیلی سخته. من در درجه اول توصیه میکنم که مردم
برگردم به اون راه حلی که یعنی اگر ما بریم به شرایطی که شبیه آبان 98 کامل خاموشی در ایران، من توصیه میکنم که مردم برن به اون مدلی که 10-15 سال پیش داشتیم، یعنی مدل توشه. اینا یه سری کانال های ماهواره‌ای هستن که به جای اینکه شما وصل بشید به اینترنت، یعنی به جای اینکه وصل بشید به ماهواره، یعنی سیگنال تلویزیونی برای شما بفرستن، از طریق همون آنتن های ماهواره قدیمی پهنای باند بسیار کم، دیتای بسیار محدودی به شما میدن. این دیتا ممکنه توشه که مال مهدی یحیی نژاد که تفکرات اصلاح طلبی، به هر حال مهدی رو من کامل میشناسم، زمانی یعنی اختلافی چیزی باش ندارم، ولی خب مال مهدی است و یعنی پروژه‌ای بود که مال مهدی نبود که مال فاندیا و باندیا و افراد غیر ملی است. قابل اطمینان هست توشه یا نه؟ ببین اینجا الان چیز خیلی مسئله خیلی سختی ما داریم برای انتخاب. ببینید در درجه اول من میگم اون چیزی که اعلیحضرت میگن حفظ اینه که حفظ جون خود شما و کنار کشیدن از این ماجرا است. ولی اگر ما در شرایطی قرار بگیریم که فرضاً دیتای حساس و مهمی داریم و اینترنت قطع شده و مثل آبان 98 ما باید با رعایت اطمینان و اعتماد یه کارایی بکنیم. خب من متوجه هستم که پشت بسیاری از کسانی که به هر حال هزینه‌هایی کردن به اسم ملت ایران حرفایی هست، به خصوص بعد از این در حقیقت این اتفاقاتی که دوج و ترامپ و اینا به وجود آوردن و بسیاری از کسانی که در مورد در حقیقت به اسم مردم ایران پول‌هایی گرفتن و خرج کردن باید بیان جواب بدن. این یعنی توی لایه‌ای ما باید وارد اون بشیم و بعدم حواسمون باید باشه به امنیت استفاده از این روش. یعنی نکته مهمی میگه اگه به کسی مشکوکیم ممکنه که در حقیقت امنیت ما رو اصلا استفاده از این پلتفرم ها به خطر بندازه. اما نکته در نظر بگیرید که خب توشه خوبیش اینه که یک طرف هست، یعنی دیتایی از شما به بیرون نمیره، اون داره یه دیتایی میفرسته برای شما، بنابراین این یه دیتایی به شما میده. ولی اگر از این روش ها که عادی و در دسترس نخواهیم استفاده کنیم، یک راه دیگه هم میمونه که اون باز بستگی به اون زیرساخت جمهوری اسلامی داره و اون اینه که شما از دوستان، نزدیکان و افراد خانواده بخواید که برای خود شما، کسایی که خارج از کشور هستن، برای خانوادهشون در داخل کشور به تعداد بسیار محدود VPN بسازن. این روش ها برای زمان کم و در حقیقت تعداد خیلی کم ممکنه جواب بده و همینطور جمهوری اسلامی ممکنه کارهای سخت افزاری بکنه، چون اینا دارن با هوش مصنوعی ترافیک رو رصد میکنن و ممکنه بفهمن که کی داره چیکار میکنه و اینو قطع بکنن. همینطور سیستمی دارن مثل سیام، شبکه شاهکار دارن که ترافیک رو داره رصد میکنه و به محض اینکه بفهمن قطعش بکنن. این باز دوباره میگم این یک راهیه که همیشه وجود داره، ولی مطمئن ترین راه و در حقیقت تحت کنترل ترین راه استارلینک به راحتی قابل شناسایی نیست. روش هایی وجود داره که کسی که استارلینک داره میتونه با دیگران به اشتراک بذاره، ولی خب به هر حال این توجه بکنید که زیرساخت‌های زیادی توسط فعالین حقوق بشر ایرانی در نقاط مختلف جهان توسعه داده شده که این ایراداتی که محمد تنگستانی بهش میگیره وارده. یعنی بعضیاشون ما باید مطمئن باشیم از وابستگیشون که از همه مهمتر امنیت ما رو تحت تاثیر قرار ندن. خب من نمیتونم، این در جایگاه نیستم الان و اطلاعاتی ندارم که بتونم امنیت اینها رو کامل تضمین بکنم یا رد بکنم، اما اونایی که خطرناکتر نیستن برای مردم رو دارم میگم. اینه که به هر حال همه اون نظراتی که شما داری محمد عزیز در مورد و کانسرنایی که داری به نظر من وارده و ما باید حواسمون، چون شرایط خیلی حساسی هستن. ما با حکومتی طرف هستیم که به اندک بهانه‌ای میخواد کسایی رو قربانی بکنه تا هم به هر حال اون شکست خودش در میدان رو بپوشونه در برابر اسرائیل، همین که تا حدودی با اون تکنولوژی همیشگیش النصر رو به رعب مردم رو بترسونه که وارد میدان نشه. بنابراین باز دوباره نمیدونم واقعا در مورد امنیت بعضی از اینها چه میشه گفت، اما اونایی که مطمئنیم رو میتونیم استفاده بکنیم. به هر حال این یه چیزیه که متغیره دیگه. حالا این در مورد این توشه که گفتم، چون شما اطلاعاتو میگیری و چیزی نمیدی، این قسمتش مطمئنه.
من به این دلیل گفتم چون به هر حال در سالهای گذشته افرادی بودن که VPN میساختن، نمیدونم بعدم نمیدونم بازداشت شدن، زندان شدن، به عنوان نمیدونم زندانی و فعال سیاسی و اینها معرفی شدن. بعد اسناد و مدارکی در همین سوشال مدیا مردم منتشر کردن که عملا اون VPN هایی که داشتن کار، یعنی VPN هایی که به مردم داشته میداده اون شخص که الان داخل ایران هم هست، عملا داشته با اطلاعات سپاه کار میکرد و اینها. به هر حال قابل اثبات نیست اینجور مسائل تا بعد از انقلاب ملی بود که خیلی از اسناد منتشر بشه. البته امروز که اسرائیل ساختمان وزارت اطلاعات رو زد و احتمال داره که یه سری از اطلاعات و اسناد هم اونجا پودر شده باشن. 2 دقیقه صحبت پایانیت و پیشنهادات و راهکارهایی که برای مردم داری در این شرایط، مخصوصا برای مخاطبینی که از طریق یوتیوب برنامه‌های سینما رکس یا من و تو رو نگاه میکنن، چیه؟ چگونه اگر اینترنت قطع شد، اگر فیلتر شکنا کار نکرد، چه کار بکنن؟ راهکاری، پیشنهادی، چیزی داری؟ بفرما. ببینید هر چقدر اینترنت سخت‌تر میشه، ارتباطات ضعیفتر میشه و اتصالات کمرنگتر میشه، ضعف جمهوری اسلامی که داره بیشتر میشه. منتها در حقیقت پاییز 1401 ما موقع میگفتیم که مردم اگر اینترنت قطع شد بریزید تو خیابون، چون که دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه کنترل کنه. چه حالا لوکیشن، یعنی در یه شهری مثلا فرض کنید در ایزه اینترنت به طور کامل قطع میشد، ما میفهمیدیم که ایزه شلوغه، از خیابون از دست جمهوری اسلامی خارج شده. اما الان شرایط چیز دیگه، یعنی اونجا طرف ما بودیم و جمهوری اسلامی، اینجا جمهوری اسلامی با اسرائیل و ما مردم ایران مهمترین کاری که میتونیم بکنیم اینه که لحظه به لحظه گوش بدیم به توصیه‌های اعلیحضرت، ببینیم که از طرف دفتر اعلیحضرت، از طرف اکانت‌های ایشون در شبکه‌های اجتماعی چه توصیه‌هایی میشه، به اونها عمل بکنیم. فعلا توصیه اصلی اینه که این جنگ ما نیست، جنگ جمهوری اسلامیه. جمهوری اسلامی داره در حقیقت کشور ما رو فنا میکنه برای اهداف آخر زمانیش. اسرائیل هم داره زیرساخت‌های کشور ما رو که جمهوری اسلامی داره ازش سوء استفاده میکنه میزنه. ما تا جای ممکن باید از هر آن چیزی که ذره‌ای به جمهوری اسلامی ربط داره فاصله بگیریم، جون خودمون رو حفظ بکنیم و منتظر باشیم که اون در حقیقت این رژیم تبهکار به ضعیف‌ترین حالت خودش برسه و اون ما هستیم که باید وضعیت رو تغییر بدیم و در حقیقت قدرت رو به دست بگیریم. مردم ایران. مهدی ساریمفر، پژوهشگر و روزنامه‌نگار حوزه علم و تکنولوژی، مهمان این قسمت از برنامه بود. با مهدی خداحافظی میکنم، میرم بخش دیگر کانادا تا دقایق دیگر که با جلال احسانی راد برنامه رو ادامه بدم و خبرها رو واسهتون مانیتور کنم. میبینم که ارزشی‌ها الان زیاد هستن که بچهای کامیونیتی سینما رکس خیلی عالی دارن از پسشون برمیان، به خاطر اینکه یه انرژی خیلی خوبی هم به بچهای کامیونیتی سینما رکس داده باشم در مقابل این ارزشی‌ها. اون ریمیکس در واقع ریمیکس ارزشی سوزمون رو میذارم تا با جلال احسانی راد بازگردم. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم ساقا برنامه زدن، برنامه شهر رفتم دیدم بله یه سالونیست مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن، اونجا هم غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست.
من از ملت ایران عذر میخوام. تا قبل از اینکه بخوام برم گوشه دیگر کانادا و با جلال احسانی راد گفتگو کنم و تو این فاصله هم که جلال یکم هدرومش رو کم میکنه واسه من که کادرم داخل تصویر خوب باشه، شهریار فارانفار و حسین سفری سوپر چت زدن. تشکر میکنم. این سوپر چت های شما و یا ممبر شدن های شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. کانال 12 اسرائیل دقایق پیش خبری منتشر کرد که یک کنیسه در جنوب اسرائیل هدف حمله موشکی جمهوری اسلامی قرار گرفته و ارتش اسرائیل دقایقی پیش اعلام کرد که انگلستان و فرانسه برای رهگیری موشک‌های جمهوری اسلامی شروع به کار کردن. از این لحظه بعد عملاً انگلستان و فرانسه هم در این جنگ با کنار اسرائیل هستند. امریکا هم که دونالد ترامپ گفته بود اگر نیاز باشه وارد میشم و اون صحبتی هم که به نقل از ترامپ اومده بود که وتو کرده این که خامنه ای رو نزنن هم که نتانیاهو رد کرد. در دقایق گذشته سخنگوی مرکز ارتباط نیروهای مسلح جمهوری اسلامی در ویدیویی در صدا و سیما خطاب به مردم اسرائیل گفت اسرائیل را ترک کنید چرا که به طور قطع در آینده قابل سکونت نیست. والا اون چیزی که مشخصه اینه که تهران از صبح تا الان دیگه گویا قابل سکونت نیست، چرا چون که در 15 منطقه اسرائیل عملیات گسترده و هوایی داشته که فیلم هایی که منتشر شده نشون میده که وضعیت تهران وضعیت وحشتناکی است. رئیس اطلاعات سپاه جمهوری اسلامی ساعت پیش مورد حمله اسرائیل قرار گرفت که زیر آوار یا به هلاکت رسیده و معاونش ساختمان نیروی انتظامی تهران و وزارت اطلاعات و ساعت پیش هم یعنی دقایقی پیش هم خبری که اومده بود میگفت که یکی از ساختمان‌های وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی مورد اصابت قرار گرفته. میرم بخش دیگری از کانادا با جلال احسانی راد. جلال در این دو ساعت و نیمی که نبودیم چه اتفاقاتی افتاده، چه تحلیلی داری و خبرها چگونه داره پیش میره؟ درود بر شما محمد جان، درود بر همه مخاطبان گرامی. قبلش من واقعا باید تشکر کنیم از دولت اسرائیل، از ارتش اسرائیل که دشمنان ایران رو، چنین دشمنان مشترک ملت ایران و ملت اسرائیل رو داره به هلاکت میرسونه. اگر ما خودمون میخواستیم این جنایتکاران رو بکشیم قطعاً تلفات بسیار بسیار بالایی میداشتیم و تا این لحظه باید قدردانی کنیم. خیلی خوب عمل کردن. امیدواریم همچنان پیش برند و ما به زودی شاهد خبر هلاکت علی خامنه ای و مجتبی خامنه ای باشیم با حداقل تلفات غیر نظامی و حداقل ضربات به زیرساخت‌ها. من فقط قبلش سریع نکته رو بگم یعنی چند نکته. ببینید من توی خبرها دیدم که این لکات معاون پزشکیان مردم رو دعوت کرده به عنوان پناهگاه برن مسجد و مترو. به هیچ عنوان هموطن عزیز، به هیچ عنوان هیچ جایی که رژیم توصیه میکنه نرید. اینها قصد کشته سازی دارن، قصد جنایت دارن. امن‌ترین جا اولا منزل خودتون در طبقات پایین‌تر هست. دوم راهنمایی‌های ارتش اسرائیل رو پیگیری کنید. اگر قرار جایی تخلیه بشه تخلیه کنید. جانتون مهمتر از داراییتون هست. دارایی به زودی برمیگرده به دست همه مردم ایران، دارایی‌هایی که از مردم ایران دزدیده شده. جانتون رو حفظ کنید. به هیچ عنوان فریب رسانه جنایت پیشه جمهوری اسلامی رو نخورید. اینها به زودی به دست خود شما بازداشت خواهند شد و به خاطر جنایات و خیانت‌هایی که کردن محاکمه و مجازات خواهند شد. اگر البته بذارید پاشون به دادگاه برسه، در غیر این صورت مجازات من فکر می‌کنم کف خیابان انجام بشه. نکته بعدی که من میخوام بگم، ببینید اون چیزی که داریم استنباط میکنیم از نقطه زنی اسرائیل و به هنگام زنی، ببینید موقعی که مثلا یک جلسه برگزار میشه، این جلسه خب
قرار نیست خیلی طولانی باشه بین سران فرماندهی سپاه، اصلا ممکنه نیم ساعت باشه. اما یعنی از بازه زمانی شروع جلسه تا پایان نیم ساعته. معمولا این بخوان شروع بکنن خیلی حفاظت اطلاعات بالایی دارن، اجازه نمیدن محل و زمان منتشر بشه. اما شما میبینید اسرائیل داره میزنه همون جلسه نیم ساعته یا یک ساعته رو مثلا فرمانده سازمان حفاظت اطلاعات سپاه رو زده. این نشون میده خب اگر بخوان تازه اخبار رو برسونن به اسرائیل و هواپیماها از اسرائیل بلند شن، یه ساعت طول بکشه تا برسن به ایران، چه میدونم نیم ساعت طول بکشه، ممکنه فرصت رو از دست بدن. این به ما این سیگنال رو میده که آسمان ایران همین لحظه به شکل 24 ساعته تحت سیطره هواپیماها و درون‌های جاسوسی اسرائیل هست. اینها در حال جمع‌آوری اطلاعات و سیگنال‌ها هستند و بسیاری از حملات نه توسط هواپیماها بلکه توسط نیروهای زمینی، نیروهای موساد که در زمین مستقر هستند و موشک‌های زمین به زمین و عمدتاً دوش پرتاب دارن، توسط اونها انجام میشن. من این رو هم جای خوندم که کماندوهای موساد به شکل میدانی در حال تعقیب نیروهای جنایتکار جمهوری اسلامی هستن و با اسلحه کمری و اسلحه که مسلح به صدا خفه کن هست اینها رو دارن شکار میکنن. من یه نکته رو بگم، ببینید اسرائیل برای خوشایند مردم ایران این کار رو نمیکنه، ما این رو میدونیم. اسرائیلی ها توی پروتکل امنیتیشون بعد از تشکیل دولتشون و بعد از جنایاتی که نازی ها در حقشون کردن یه قانون بسیار ساده دارن. هر کسی که در تهدیدی علیه اسرائیل باشه حتما باید حذف بشه و هر کسی که تهدیدی انجام داده علیه اسرائیل، جنایتی رو مرتکب شده، حتما باید حذف بشه تا درس عبرتی باشه برای بقیه. ببینید اینها توی آرژانتین بعد از جنگ جهانی دوم افسران نازی رو شکار کردن. شکار مقامات سپاه و مقامات وزارت اطلاعات و جنایتکاران جمهوری اسلامی در واقع مثل شکار نازی ها توسط عوامل موساد و اسرائیل هست. ما از این جنگ منتفع خواهیم بود، اما ضربه نهایی و فاتح نهایی این جنگ ما خواهیم بود. در خدمتم محمد جلال، حدوداً یه نیم ساعت پیش بود که رسانه‌های اسرائیلی خبر دادند که بریتانیا و فرانسه هم مقابله با موشک‌های سپاه رو شروع کردن به مقابله با موشک‌های سپاهی که داره به سمت اسرائیل پرتاب میشه. میتونیم از این لحظه به بعد بگیم که فرانسه و بریتانیا هم وارد جنگ شدن با جمهوری اسلامی یا نه؟ ببین توی وعده صادق یک که اینا انجام دادن همون موقع هم هواپیماهای زمان بایدن بود، هواپیماهای بریتانیا و فرانسه و اردن حتی من شنیدم عربستان، اینها اون موقع دفاع کردن از اسرائیل و حالا بحث اون قراردادهای امنیتی که با هم دارن دفاع کردن و درون‌ها و موشک‌های ایران رو سرنگون کردن. من تو این لحظه ببینید اگر این کشورها وارد جنگ بخوام بشن با جمهوری اسلامی، مهمترین سیگنالش این هست که سفارت‌هاشون رو ببندند و سفیران جمهوری اسلامی رو خارج کنند از کشورهاشون. من در حال حاضر با قطعیت نمیتونم این رو بگم، چون اولا این اتفاق قبلا افتاده، بحث معاهدات امنیتی و پیمان‌هایی هست که با اسرائیل دارن. اینها ضربه تهاجمی به ایران نمیزنند، اما دفاع خواهند کرد از اون کشور متحدشون که اسرائیل باشه. و سوال بعدی که دارم، جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه که از مردم سپر انسانی بسازه بدون تردید در بخش‌های خیلی زیاد. وقتی که به قول نوید توبیان، وقتی که حماس و حزب الله زیر بیمارستان نمیدونم مهمات و آذوقه مهمات و اینا داشتن که پدرخونده‌شون که یعنی پدرشون که جمهوری اسلامی باشه که اونم یک تروریست مثل خود حزب الله و حماس و اینها، بدون تردید در مکان‌های مختلف انبارهای مهمات رو داره. پریشب ما سخنگوی ارتش اسرائیل گفت یکی از دلیل‌هایی که حمله کردن به فرودگاه مهرآباد این بوده که اونجا موشک‌های آماده شلیک وجود داشته. چقدر تصور می‌کنی که از الان به بعد، چون جمهوری اسلامی از صبح تا الان همونطور که خودت هم اشاره کردی بازی روانی رو شروع کرده، به عنوان مثلا داخل سوشال مدیا یا داخل خبرهایی که خودشون دارن میگن که منافقین فلان کردن به خاطر تنفری که ایرانیان از منافقین همون مجاهدین خلق دارن، یه جورایی دارن تلاش میکنن که مردم رو سمت خودشون بکشونن. در 24 ساعت گذشته کانال هاشون در راستای نمیدونم اون قضیه
قضیه مدایی و بحث حماسی اینا فعال شدن، ترک ها و کارهای مدایی که بتونه ارق حماسی رو در جامعه زنده بکنن رو دارن بازنشر میکنن و به هر حال سلبریتی های خیلی زیادی هم دارن که داخل اینستاگرام و اینها دارن تک تک ازشون حمایت میکنن و دارن اونها هم بازنشر میکنن و اینها. چقدر تصور میکنی که جمهوری اسلامی بتونه با احساس مردم بازی بکنه؟ چقدر مردم به آگاهی خودشون باید باور داشته باشن و این بحث سپر انسانی رو چگونه باید متوجه بشن؟ متاسفانه باید بپذیریم مردم ما اینجا آسیب پذیر هستند. ببینید، اگر پیام رسانه‌ای رو بخوایم تحلیل کنیم ماهیتاً چه هست، یه قسمتش اون سیگنالی هست که به قسمت خودآگاه ما ارسال میشه. مثلا باید با منطق تحلیل کنیم که ببینیم درست هست، غلط هست و قضاوت میکنیم. اما یه بعد دیگه پیامی که حالا یا خبر هست یا جنگ روانی، هر چیزی که از جنگ رسانه‌ای با ناخودآگاه ما و با احساسات ما کار میکنه، میره تو اون قسمتی که بحث هوش هیجانی مطرح هست. متاسفانه باید بپذیریم مردم ایران علیرغم اینکه جز باهوشترین مردمان جهان هستند، به دلیل معضلات فرهنگی که یکیش همین، یعنی اون دستگاهی که تخریب میکنه هوش هیجانی رو و کنترل احساسات رو، همین بساط محرم هست، همین بساط عاشورا هست. این باز تولید جهل چجوری بگم، نه جهل مثلا از بعد آگاهی، جهل از منظر هوش هیجانی هست. تخلیه هیجانات، رفتارهای بسیار بسیار زشت و زننده‌ای که شما توی اون مناسک میبینید، اینها دامن میزنه به تضعیف کنترل هیجان‌ها. جمهوری اسلامی عالی بوده توی عملکردش در سوء استفاده از احساسات مردم. ببینید، شما اگر یادتون بیاد از دهه 60 اینها فلسطین رو مظلوم برای مردم ایران نشون میدادن و اکثریت مردم ایران همدل بودن. دهه 70 بوسنی و هرزگوین رو با چاشنی احساسات به خورد مردم ایران دادن و هم تونستن سوار بشن، سوار بر احساسات. من یه مثال عجیب‌تر بزنم، تجربه شخصی خودم. ببینید، سال 88 یکی از همکارانی که من داشتم و فوت کردن، روانشون شاد، ایشون مخالف رژیم بود و حتی توی راهپیمایی‌ها و تظاهرات می اومد. اما اون سخنرانی که یعنی علیه خامنه‌ای فحش میداد، اما اون سخنرانی که خامنه‌ای کرد و گریه کرد و گفت جسم ناقصی دارم، روز بعد من با این همکارم که صحبت می‌کردم گفت که ما دیشب این حرفای خامنه‌ای رو شنیدیم، من و همسرم گریه کردیم و گفتیم که بسه. ببینید، یعنی علیرغم اینکه منطق و تحلیلش مبنی بر این بود که خامنه‌ای داره جنایت میکنه و روش سیاسی که بود مخالفش بود، با مخالفت داشت با خامنه‌ای، اما اون انسان باهوشی هم بود، اما احساساتش غلبه کرد بر منطقش و خب الان من مطمئن هستم پشیمان هست خانواده‌اش. حالا خودش که در قید حیات نیست، اما خانواده‌اش، خانومش که همون موقع بیشتر خانومش محوریت بود، پشیمان هستن. ببینید، ما اینجا آسیب پذیریم. اینجا متاسفانه ما کار رسانه‌ای از منظر اپوزیسیون هم نتونستیم خیلی بکنیم، چون ابزارش رو نداشتیم، امکانش رو نداشتیم. تو کار آگاه سازی اپوزیسیون رسانه‌ای مثل شما، مثل من و تو عالی عمل کردن. اطلاع رسانی مثلا تاریخ پهلوی رو به مردم ایران نشون دادن. از بعد منطقی مردم ایران رو یعنی شماها به آگاهی رسوندید و نیازی نیست ما تو اون حوزه دیگه کار کنیم. مردم ایران درست رو از غلط کامل تشخیص میدن. اما از منظر احساسات من هنوز مردم ایران رو آسیب پذیر میبینم، مخصوصا سلبریتی های خونشور و پلیدی که اومدن به میدان و دارن پیراهن عثمان نشون میدن، یا مثالای از تاریخ اسلام بزنیم، قرآن رو سر نیزه میکنن. اینها خب ابزارهایی بود که جمهوری اسلامی بلده. ببینید توی وزارت اطلاعات، حالا من اینو تو پرانتز بگم، شما اگه برید درگاه CIA، استخدام CIA، یا مثلا دانشگاه امام باقر که مال وزارت اطلاعات بود و دانشگاه فارابی، رشته‌های تحصیلی که اینا دارن بیشتر روانشناسی، جامعه شناسی. فکر نکنید همه کارمندان اطلاعات اسلحه به دستن و شکنجهگرن، نه.
بسیاریشون جامعه شناس هستن، روانشناس هستن، کار رسانه‌ای بلدن، استراتژیست هستن. اینها پیمایش‌های میدانی کردن، شناخت بسیار عمیقی از مردم ایران دارن، از جامعه ایران دارن، میدونن چطوری با احساسات مردم ایران میشه بازی کرد و خیلی عالی میتونن در بزنگاه‌ها، همونطوری که جان خودشون رو در بزنگاه‌ها نجات دادن، این بار هم ما باید این ریسک رو بپذیریم. این ریسک وجود داره و خیلی خیلی باید هوشیار عمل کنیم. هر طوری که شده پاتک باید بزنیم به این بازی‌های رسانه‌ایشون. مخصوصا تو 2 حوزه اینا متمرکز هستن الان. یکی اون احساسات و شور و هیجان ملیگرایی کاذبی که دارن ایجاد میکنن تو فضای رسانه‌ای. دوم بحث بازی با احساسات، کشته سازی، مظلوم نمایی، اینکه مثلا مردم عادی دارن قربانی میشن. ببینید خب اینها احساسات هست و اگر احساسات غلبه کنه مردم فراموش میکنن که چرا این جنگ شروع شد، کجا بودیم که به اینجا رسیدیم. این قسمت ها فراموش خواهد شد. احساسات بسیار خطرناک هست. برای همینی که اخیراً مثلا خیلی هوش هیجانی مهمتر از IQ قلمداد میشه. جلال، سوال بعدی که ازت دارم و بعدش یکم خبرها رو مانیتور بکنیم و صحبت پایانیش رو بشنوم و برم برای مهمان بعدی. البته در طول برنامه باز هم جلال رو خواهم آورد چون الان واسه جلال زمان مناسبی است، یعنی در نقطه جغرافیایی که هست زمان خیلی خوبی است و ما هم سوء استفاده می‌کنیم که مدام بیاریم از صحبتاش استفاده بکنم و اینها. از دیشب که خبر اومد که وزیر دفاع جمهوری اسلامی رو اسرائیل زده، البته هنوز مشخص نیست که به هلاکت رسیده یا نه، ولی گفته اسرائیل اعلام کرد که وزیر دفاع رو زده. امروز به ساختمان وزارت کشور حمله کرده، به ساختمان وزارت اطلاعات رو نابود کرده و حدوداً نیم ساعت پیش هم بود که خبری اومد که یکی از ساختمان‌های وزارت امور خارجه رو زده. الان عملاً از اون مقامات نظامی اسرائیل که گرفته اینور و یا داره شخصیت‌های دولتی رو میزنه یا مکان‌های دولتی رو میزنه. این چه معنی سیاسی میتونه داشته باشه، چه تعریفی میتونه داشته باشه؟ الان وارد چه بعدی شدیم؟ قطعاً حالا جواب نهایی رو بخوام بدم، قطعاً برنامه اسرائیل براندازی جمهوری اسلامی و تغییر رژیم هست. اما این استراتژی که داره استفاده میکنه موفق بوده، هم در قبال حزب الله، هم در قبال حماس تا حد زیادی. حماس خب داستانش فرق میکنه به خاطر اینکه منطقه کوچکی هست و نقطه به نقطه اونجا رو حماس تبدیل کرده به قتلگاه غیر نظامیان با اون سیستم ناجوانمردانه پدافند غیر عاملش. اما اسرائیل داره همون استراتژی که برای حزب الله لبنان به کار برد داره به کار میبره. فعلا فرماندهان رده بالای امنیتی رو داره میزنه. همونطوری که حسن نصرالله به هلاکت رسید، ما باید منتظر خبر هلاکت علی خامنه‌ای و مجتبی خامنه‌ای باشیم. سناریویی مانند پیجرها به احتمال قوی برای فرماندهان رده میانی اتفاق خواهد افتاد و نیروهای رده پایین بدون سر و بدون فرماندهی در معرض مردم قرار خواهند گرفت و اونجا خب ما یک از همپاشیدگی در سیستم سرکوب خواهیم دید به زودی. اما جمع‌بندی کنم، هدف اسرائیل براندازی رژیم جمهوری اسلامی هست و استراتژی که برای رسیدن به این هدف و یا حالا بگیم تاکتیکی که برای رسیدن به این هدف لحاظ کرده همون تاکتیکی هست که برای زدن حزب الله در لبنان اتخاذ کرده. منتها تفاوتی که ایران با لبنان داره اینه که ببینید بدنه مردمی حزب الله بسیار حامی بودند، هنوز هم حامی هستند، اما در جمهوری اسلامی ما این بدنه رو نداریم و جمهوری اسلامی در نیروهای میانی و میانی به پایینش در معرض ریسک بسیار بسیار بالایی هستند. در خدمت هستم. قربونت. ریمیکس هایی که هومن موحدی نازنین داشت کار میکرد امروز، چون به هر حال جمهوری اسلامی داره از راز تبلیغاتی کار میکنه، من هم به عنوان یک رسانه ملی و ملیگرا که خواهان
بازگشت سیستم پادشاهی به کشور عزیزمون هستم. من هم خب کم نمیارم، من هم به اندازه خودم کار میکنم. هومن موحدی نازنین دقایقی پیش از اون پیام هایی که تو این 24 ساعت شاهزاده رضا پهلوی داده بود یک سری موسیقی رو فرستاده بودم و کارهایی رو فرستاده بودم که ریمیکس هاش آماده کنه. 2 تا ریمیکس آماده کرده فرستاده، سومی هم داره میاد. خودم هم با شما دارم میشنوم که پیام هایی است که شاهزاده در 24 ساعت گذشته داده. میریم این ریمیکس ها رو گوش میکنیم و بعد باز میگردم با جلال احسانی راد کنارتون هستم. همیهنان، جمهوری اسلامی و رهبران نالایق و جنایتکارش ایران ما را به جنگ کشاندند و مسئول و مقصر اصلی وضعیت کنونی هستند. ایران متعلق به شماست و بازپسگیریش نیز در دستان شماست. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. هر نافرمانی شما از جمله نرفتن به محل کار، کمکاری یا دیرکاری میتواند عذر میخوام اومدم فایل سوم رو یعنی آپلود بکنم روی میکسر که قطع شد. از اول میذارم. هر نافرمانی شما از جمله نرفتن به محل کار، کمکاری یا دیرکاری میتواند ضربه مؤثر بر پیکر فرسوده این رژیم باشد. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. پاینده ایران، زنده باد ملت ایران. ریمیکس هایی بود که هومن موحدی نازنین امروز از صحبت های شاهزاده رضا پهلوی، از پیام هایی که شاهزاده رضا پهلوی در 24 ساعت گذشته منتشر کردند کار کرد. به هر حال جمهوری اسلامی در حوزه تبلیغاتی علیه ملت ایران و داره کار میکنه. ما هم نباید ساکت بشینیم و از بچه‌هایی که کار گرافیکی و کار انیمیشن اینا انجام میدن میخوام که اگر که تمایل دارن همکاری داشته باشند پیام بدن داخل اینستاگرام، دایرکت بدن تا فایل ها رو در اختیارشون بذارم که بتونیم اینها رو وایرال بکنیم. ما هم باید کارهای تبلیغاتی رو انجام بدیم. برمیگردم به سراغ جلال احسانی راد. جلال، الان رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس جمهوری اسلامی دقایق پیش گفته که مردم ایران خواهند دید که ما تل‌آویو و حیفا رو با خاک یکسان خواهیم کرد. در حال هر دو طرف دارن رجز میخونند، رجزخوانی هایی که جمهوری اسلامی داره میکنه. من یکی که اطمینانی بهش ندارم. چرا؟ چون که جهان یک طرف ایستاده و جمهوری اسلامی که حکومتی مستبد و دیکتاتور از طرف دیگر به تنهایی ایستاده. فکر میکنه رجزخوانی های کدوم یک به واقعیت نزدیکتره؟ بذارید خیلی بی‌طرفانه قضاوت کنیم. هر کسی که تحلیل درستری داشته میتونیم بگیم قدرت بیشتری هم داشته. همین آقای رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس، برید ویدیوهای یوتیوبش رو توی این 2-3 ماه اخیر نگاه کنید که خیلی هم روی برندسازی شخصیشون کار میکردن. ایشون یکی از استراتژیست های پشت پرده گفتگوهای اخیر بین مقامات جمهوری اسلامی و آمریکا بودند و خیلی سناریوهای عجیب غریبی پیچیده بودن. یعنی میومد نسخه‌های عجیب غریبی که مثلا ما این درخواست رو بدیم، اون غنیسازی رو اینجوری نگه داریم، بعد بحث سرمایه گذاری از طرف آمریکا چه امتیازاتی بگیریم. و یعنی اینها هنوز نمیدونستن که خودشون تو چه جایگاه قدرتی هستند و طرف مقابل توی چه جایگاه قدرتی هست. و در یک جنبندی خلاصه میتونیم بگیم اصلا اینا تحلیل درستی از شرایط نداشتن. الان جمهوری اسلامی ضربات مهلکی به اشخاص کلیدی و ساختمان‌های کلیدیش خورده. وزارت اطلاعات پدافندش کلاً از بین رفته، سامانه‌های پرتاب موشکش، آرسنال‌ها و اون ذخایر موشکیش، انبار زاغ‌های موشکی و مهماتش، نطنز مورد حمله قرار گرفته. این آقای محترم کی قراره واکنش نشون بده؟ اگر قرار بود که واقعا تل‌آویو و حیفا رو با خاک یکسان بکنند، قبل از این اتفاقات باید انجام میشد. الان
من نمیدونم منتظر چه هستن. دقایقی پیش هم یه خبری منتشر شده از نماینده قزوین درباره همین جنگ و اینها، گفته ما هنوز پاسخ واقعی رو شروع نکردیم. عملا جرتون داد دیگه، اسرائیل دیگه نشیمنگاهی واسهتون نذاشت، از شوخی دستی گذشته، قشنگ داره باجناقتون رو داخلتون میکنه و در میره دیگه. اگر در توانتون بود قاعدتا این کار رو انجام داده بودید. بفرمایید جلال. عرض میکنم ببینید اینها رجزخوانی هست واقعا. اگر یک اصلا فرض کنید بین دو تا کشور دیگه ای جنگ شده، کشور یک به کشور دو چنین آسیب‌هایی میزد، کشور دو اصلا بحثش رجزخوانی نبود، بلافاصله در روز اول بعد از حمله، یعنی در روز دوم جنگ این ضربه رو میزد. ببین ضربه‌ای که جمهوری اسلامی در روز اول خورد مهلک بود. شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی، یعنی یکی از تاپ اولیگارشی های جمهوری اسلامی. یعنی جمهوری اسلامی چیزی نیست جز مجموعه ای از مافیاها و اولیگارشی هایی که یک کارتل درست کرده بودن، یک تراستی درست کرده بودن و اقتصاد ارباب و رعیتی در ایران حاکم کرده بودن. حالا شاهنشاه آریامهر مردم ایران را با یک رفراندوم که شاید واقعی ترین رفراندوم تاریخ ایران باشه، هیچ خدشه‌ای حتی اپوزیسیون شاه برش وارد ندونست بجز اینکه موضوع رفراندوم رو زیر سوال بردن، اما در راستی و صحت رفراندوم خدشه‌ای وارد نبود. مردم ایران رو شاهنشاه از ارباب رعیتی نجات داد، اما خب خمینی که یکی از مخالفان بحث پایان فئودالیسم در ایران بود، تونست در سال 57 با همراهی عده‌ای خائن ملت ایران رو برگردونه به فضای رعیتی. و الان خب ما یه نوع رعیتی مدرن داریم. بله مردم صاحب زمین هستن، صاحب خانه هستن، اما اون اقتصاد کلان در خدمت این مافیا هست. روز اول جنگ اسرائیل گردانندگان ایران رو کشت، گردانندگان اقتصاد کلان ایران رو کشت، گردانندگان سیستم‌های فوق امنیتی ایران رو کشت. اگر قرار بود جمهوری اسلامی، منظورم از ایران جمهوری اسلامی ببخشید، اگر قرار بود جمهوری اسلامی واکنشی نشون بده، باید توی روز دوم نشون میداد. الان باز ما توی روز دوم دیدیم نیروهای رد پایین‌تر مثل رئیس فرمانده نیروی انتظامی، سازمان اطلاعات سپاه، اینها دارن به هلاکت میرسن. ببینید جمهوری اسلامی اگر میتوانست اقدام خودش رو میکرد. الان بحث سر این هست که با روسیه صحبت دارن میکنن که به چه شکل تمهیدات فرار رو مهیا کنن. ما نمیتونیم که اصلا امکان نداره که باور کنیم این رجزخوانی ها رو. اینها با رجزخوانی زنده بودند، با دروغ و پروپاگاندا خودشون رو تا اینجا کشوندند، اما الان با واقعیت روی زمین مواجه شدند و زیر مشت‌های ارتش اسرائیل و کماندوهای موساد در حال خرد شدن هستند. خودشون هم این رو میدونن و به زودی این سیستم پروپاگانداشون که فقط مخاطب خاص خودشون رو داره، این هم مضمحل خواهد شد. زنده باد. صحبت میخواید اگر کاری نداری میتونم رو خط نگرت دارم، یا اینکه برم کم کم تل آویو با نوید توبیان صحبت کنم، چون میخواستم خبرها رو مانیتور کنم، یکم موسیقی بذارم، خودم استراحت بکنم هم تو، یا اینکه میتونم برم دوباره برگردم برای مثلا نیم ساعت 40 دقیقه دیگه دوباره بازگردم تحلیل جدید باد داشته باشم. یه نیم ساعت بعد در خدمتت باشم. پس با جلال موقتا خداحافظی میکنم که برم کم کم تل آویو نوید توبیان رو داشته باشیم. از کانادا تا دقایق دیگر به تل آویو میرم تا نوید توبیان رو داشته باشیم. داخل این فاصله چند نفر از بچه‌ها سوپر چت زدن. فارانفار بود که سوپر چت زد، حسین سفری اگر اشتباه نکنم. مابقی واسم رفته، اگر بچه‌ها بنویسن ممنون میشم. مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن میتونن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، از مجله تصویری سینماریکس حمایت مالی بکنن. این روزها شدیداً حمایت‌های مالی شما رو این مجله ایرانی نیاز داره، به خاطر اینکه در این بزنگاه باید کنار شما باشم، باید بتونم اطلاع رسانی بکنم، باید بتونم با تحلیلگران متعدد براتون گفتگویی داشته باشم که خیلی با چشمان باز بتونید انقلاب ملیمون رو به سرانجام برسونیم. فیلم هایی در سوشال مدیا داره منتشر میشه که در سعادت آباد تهران، اکباتان و
در مشهد مردم کم کم دارن در خیابان‌ها میان و شعارهای علیه جمهوری اسلامی دارن سر میدن. امشب ساعت 9 شب فراخوانی که صادر شده بود قرار بود که مردم بیان. اتاق خبر من و تو فیلم منتشر کرده که نیروهای حکومتی راه رو برای مردم بستن، از بخشی از جهان نمیذارن تکون بخورن، مردم حرکت کنن. در مشهد مردم دارن شعار میدند و فیلم های دیگری هم از سعادت آباد اتاق خبر من و تو منتشر کرده. یه ریمیکس دیگه گوش میکنیم که همین موسیقی واسهتون میذارم تا نوید توبیان رو بتونم تا نوید توبیان رو بیارم روی خط. به نیروهای نظامی، انتظامی و امنیتی میگویم از این رژیم جدا شوید و به مردم بپیوندید. از جانب شما مردم به جامعه جهانی میگویم به جای مماشات با رژیم اسلامی از مردم ایران حمایت کنید. پاینده ایران، زنده باد ملت ایران. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. ریمیکس هایی است که هومن موحدی نازنین امروز کار کرده، آماده کرده بود و سریع تا فرستاد در برنامه واسهتون گذاشتم. در طول برنامه میذارم، در ساعت‌های آینده در اینستاگرام و در توییتر و در کانال یوتیوب مجله تصویری سینما رکس هم میذارم که بتونید وایرال بکنید. همونطور که جمهوری اسلامی داره کار تبلیغاتی میکنه، ما هم باید کار تبلیغاتی بکنیم و نوید توبیان منتظرم که اکسپت بکنه تا بیارمش روی خط. یک ریمیکس دیگه واسهتون میذارم از کارهایی که مجله تصویری سینما رکس و هومن جان موحدی انجام داده و تا نوید رو بیارم روی خط با نوید برنامه رو ادامه بدم. ایرانیانی که خارج از کشور هستید بدانید، آگاه باشید، حمایت‌های مالی شما چه سوپر چت باشه، چه از طریق پیپل بخواید کمک بکنید، چه ممبر بخواید بشید که لینک ممبرشیپ رو هم بالا واسهتون پین کردم، به سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. بچه های ایران وایسادن، هیچ کدوم بار نزده. هیچ کدوم بار نزده و این هم پارکینگ پالایشگاه آبادان. همه ماشینا وایسادن به احترام رانندگان عزیز ایران. هیچ کدوم حاضر نیست بار بزنه. همین الان اگه من دستگیر کنن یه بار اضافه از گوش خانواده‌ام کم میشه. ما توی همچین وضعیتی هستیم. من الان به حال من چه فرقی میکنه؟ تو بیرون بودن منی که بیکارم، منی که هیچ امید اقتصادی ندارم، هیچ امیدی به آینده ندارم، هیچ امیدی به زندگی ندارم.
مثال دارم میگم. من وقتی حالت روحی مادرم رو میبینم، پدرم رو میبینم، اعضای خانواده‌ام رو میبینم، وقتی میبینم منو به چشم یه بار اضافه میبینن، کمتر از شکنجه است برای من. تا دقایق دیگر گفتگو با نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو رو شروع خواهم کرد. خبرها هم قبلش واسهتون مانیتور میکنم. تو این فاصله شهباز هم سوپر چت زد، تشکر میکنم. مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن یا اینکه ممبر مجله تصویری سینما رکس بشن. شهباز تو هم میتونی روی لینک بالا کلیک بکنی و ممبر بشی. من وقتی حالت روحی مادرم رو میبینم، پدرم رو میبینم، اعضای خانواده‌ام رو میبینم، وقتی میبینم منو به چشم یه بار اضافه میبینن، کمتر از شکنجه است برای من. دردش کمتر از چی میگن شلاق خوردن کف پامه. بس به خاطر همین محمد جون این چیزا برای دهه 80-90 بود که آی ما رو نگیرن، آی ما رو فلان نکنن، آی اینا گذشت. ما از خیلی چیزا از بعد 1401 گذشتیم، از خیلی چیزا گذشتیم. با انجام فعالیت‌های مفید و مؤثر به انقلاب ملی ایران و برای پسگیری کشور و دوباره ساختن آن کمک کنید. پاینده ایران. قبل از اینکه بخوام برم تل‌آویو و با نوید توبیان گفتگو کنم، چند تا خبری که دقایق پیش در رسانه ها منتشر شده رو میخونم. قبلش بگم که خشایار و نازجان کرهر سوپر چت زدن، تشکر میکنم. ما بقیه ایرانیان هم میتونن سوپر چت بزنن یا اینکه ممبر بشن. الان حسین سفری هم سوپر چت زد که باز هم تشکر میکنم. سعید خطیبزاده معاون وزارت خارجه جمهوری اسلامی تایید کرد که اسرائیل به یکی از ساختمان‌های وزارت خارجه در تهران حمله کرده. ارتش اسرائیل داره همچنان مواضع نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی رو مورد حمله داره قرار میده و خبرگزاری وابسته به سپاه، خبرگزاری فارس، به نقل از یک منبع آگاه نوشته جمهوری اسلامی هنوز از سلاح‌های پیشرفته و راهبردی خود در عملیات اخیر علیه اسرائیل استفاده نکرده. این در حالی است که اسرائیل عملاً جر داده جمهوری اسلامی رو و تمام مواضع جمهوری اسلامی، نشیمنگاه جمهوری اسلامی هم پاره کرده دیگه. از وزارت اطلاعات بگیر تا تمام سرانشون رو. من تصور خودم اینه که داره رجزخوانی میکنه. میام برم تل‌آویو چون که در ساعت گذشته خبرگزاری های اسرائیلی منتشر کردن که 30 تا موشک جمهوری اسلامی فرستاده بود به سمت تل‌آویو، به سمت اسرائیل که چند تاش خورده بود، ولی تا الان که دارم مانیتور میکنم هیچ گونه کانال 12 که گفته که هیچ خسارتی گزارش نشده. نوید یه آپدیتی به ما بده تا سوالات رو بپرسم ازت. درود محمد جان. 4 نفر در جنوب اسرائیل زخمی شدن. موشک‌ها به 2 ساختمان در شهر خیفا، در شهر شمالی خیفا اصابت کردن. خبری که برای من یه خورده که چه عرض کنم بسیار بسیار جالب. تو حالا به شکل سوری هم که باشه توجه کردی، مثلا امارات، عربستان، اینا حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی رو محکوم کردن. کدوم کشور عربی محکوم نکرده؟ اگه گفتی نوید امتحان ازم نگی، دارم خبر مانیتور میکنم. تصویر گذاشتم رو تو، دارم خبر مانیتور میکنم. سوریه هیچ محکومیتی از خودش درباره حملات اسرائیل علیه جمهوری اسلامی ایران نشون نداده. علاوه بر این
یکی از مقامات نزدیک به حکومت سوریه به رئیس میز اخبار عرب در کانال 11 اسرائیل گفته که دولت سوریه هیچ مخالفتی با رهگیری موشک‌ها و پهپادهای جمهوری اسلامی در آسمان سوریه نداره. خیلی جالبه ها. یک خبر دیگه که منتشر شده، در یک عملیات نظامی دیگه پیکر یکی دیگه از گروگان‌های اسرائیلی که پیشتر منتشر شده بود که در اسارت حماس به قتل رسیده، این پیکر رو به اسرائیل در یک عملیات نظامی برگردوندن. نوید، ساعت‌های پیش خبرهایی هم بود که رئیس سازمان اطلاعات سپاه به هلاکت رسیده و معاونش، البته گفتن زیر آوار، هنوز تایید نکردن به هلاکت رسیدنشو. یه گمان زنی‌هایی هم بود که امروز ساختمان پلیس تهران، نیروی انتظامی تهران رو که زده بودن، میگفتن رادان اونجا بوده به هلاکت رسیده، که هنوز من دارم مانیتور میکنم میبینم که جایی هنوز تایید رسمی نکرده این قضیه رو. در 24 ساعت گذشته دیشب ما خبری داشتیم که اسرائیل وزیر دفاع جمهوری اسلامی رو زده که جمهوری اسلامی تا الان واکنشی نشون نداده، نه تایید کرده نه رد کرده، ولی خب تا الان هرگاه اسرائیل اطلاعاتی داده، یعنی عملا اطلاعات رو ما یا از ارتش اسرائیل گرفتیم یا از نخست وزیر نتانیاهو گرفتیم که کیا رو به هلاکت رسوندند. از دیشب تا الان ما وزیر دفاع رو داشتیم که اسرائیل به زدتش، حالا کاری به اون سردان سپاه و اینجور چیزها ندارم، به ساختمان هایی که حمله کرده ساختمان هایی بودن که دولتی بودن، از وزارت اطلاعات بگیر تا وزارت امور خارجه و اینها. وارد چه بودی داریم میشیم؟ چون الان دیگه عملا رفته سراغ مسئولین حکومتی که به نوعی میتونن در جوامع بین الملل مسئولیت سیاسی داشته باشند. یک خبر دیگه محمد جان، 4 دقیقه پیش خبر رسید که نیروی هوایی اسرائیل در دوردستترین حمله هوایی که تا الان انجام داده، اهدافی رو در مشهد در فاصله 2300 کیلومتری با خاک اسرائیل منهدم کرده. یک منبع امنیتی گفته که این یک پیام به جمهوری اسلامی است و ما سورپرازهای دیگری رو برای اونها هم داریم. محمد جان، درباره این که نمیدونم کیو گفتی که هنوز اصطلاح‌های دیگه رو جمهوری اسلامی داره که استفاده نکرده، این درسته تا یک اندازه. این که جمهوری اسلامی تا این اندازه با وجود خسارت‌هایی که به بار اومده به خاطر پرتاب موشک‌ها به خاک اسرائیل، جمهوری اسلامی هنوز از اون موشک‌های فوق سنگین خودش که سجیل و خرمشهر 2 مدل فقط از این موشک‌ها هستن استفاده نکرده. هر کدوم از این موشک‌ها سرجنگ‌های 1 تنی دارن و دلیل اینکه استفاده نکرده فکر کنم در گزارش اومد به خاطر اینکه تولید این موشک‌ها بسیار بسیار گرونه و یک موشک پیکان اسرائیل به مراتب ارزان‌تر از تولید یکی از این موشک‌های فوق سنگین است. نوید، در ساعت‌های گذشته خبرهایی داشتیم که بریتانیا و فرانسه هم در رهگیری و انهدام موشک‌های جمهوری اسلامی وارد کار شدن. آیا میتونیم این گونه تعبیر بکنیم که از این لحظه به بعد بریتانیا و فرانسه هم درگیر جنگ با جمهوری اسلامی خواهند شد یا نه؟ و چقدر تصور می‌کنید جمهوری اسلامی امشب حملاتی رو به پایگاه‌های امریکا در منطقه داشته باشه؟ این بستگی به جمهوری اسلامی ایران داره، چون قبلا تهدید کرده بود که کسایی که حتی موشک‌هایی که به خاک اسرائیل پرتاب میشه رو رهگیری بکنن، منابع اونها رو هم هدف قرار خواهد داد. اگر این حماقت رو از خودش به خرج بده، همونطور که خب آمریکا هم در رهگیری این موشک‌ها شرکت داره، دیگه واقعا فکر کنم کاری که قرار 3 یا 4 هفته انجام بگیره 6-7 روزه تموم میشه. محسن رضایی، فرمانده پیشین سپاه پاسداران با لباس نظامی در شبکه خبر و صدا و سیما حاضر شده و گفته ما هنوز مقابل اسرائیل خویشتن‌داری می‌کنیم و در ادامه گفته ممکن است ناچار شویم کارهایی انجام دهیم که کل منطقه را به هم می‌ریزد. نظر و دیدگاه البته دیروز به طنز هم گفتم که یکی از کاربرا در سوشال مدیا
سالومه سیدنیای نازنین از بچهای خوب من و تو نوشته بود که یک عکسی از محسن رضایی گذاشته بود که به طنز نوشته بود که چرا اینو هیچکس آدم حساب نمیکنه. بعد یک کاربری اومده بود نوشته بود یک عکسی از نوجوانی محسن رضایی گذاشته بود و یک عکسی از امروزش که در هر دو عکس که فاصله زمانیشون حدوداً مثلا 30 و خورده سال هست، کمربندش رو روی پهلوش بسته بود، گفته بود که تو اول برو وسطت رو پیدا بکن، بعد بیا در مورد اینکه چرا آدم حسابت نمیکنه اسرائیل صحبت بکن. مینو هم سوپر چت زد، تشکر میکنم. ما بقیه ایرانیان هم میتونن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی کنن. نوید میشنوم. باید منتظر باشیم. واقعا میگم اگر جمهوری اسلامی این حماقت رو به خرج بده که بخواد خودش رو فرانسه، من نمیدونم جمهوری اسلامی تا الان غیر از گروگانگیری شهروندان فرانسه که فکر کنم در حال حاضر 2 شهروند فرانسه الان در زندان جمهوری اسلامی هستن به اتهامات واهی چه میدونم جاسوسی و این مزخرفات. خب طبیعتا معلومه که باجگیری داره میکنه جمهوری اسلامی، کارش این بوده و تا زمانی که این باجگیری ها این دولت های اروپایی اجازه بدن این باجگیری ها ادامه پیدا میکنه. شاید آخرین نمونش حمید نوری بود که در یک تبادل 2 شهروند سوئدی بیگناه حمید نوری هم آزاد کردن. داستانی داریم محمد جان. خلاصه و اینو دارم میگم، این که من قبلا تو خود برنامه خودم گفتم، یادم نیست کی گفتم، ولی اینکه تا زمانی که جمهوری اسلامی از نوعی مشروعیت بین المللی برخوردار هست، سرنگونی اون کار ساده ای نیست و هر دولتی به خاطر منافع خودش، من صحبت از آلمان کردم که آلمان خودش رو همپیمان استراتژیک اسرائیل میدونه، یکی از معدود کشورهای اروپایی است که یهودیت رو به عنوان واقعا همونطور که سیونیسم تعریف کرده نه فقط به عنوان یک مذهب بلکه به عنوان یک ملیت میشناسه و میگه که اسرائیل کشور ملت یهود هست به عنوان یک ملت و نه به عنوان مؤمنان به یک مذهب خاص. ولی همین آلمان هر ساله معاملات اقتصادیش با جمهوری اسلامی رو بین 10 تا 15% افزایش میده. چند توییت از سعید جان قاسمی نژاد میخونم که به نکات خیلی مهمی امروز اشاره کرده داخل توییتاش. خیلی تلاش کردم که سعیدو بتونم پیدا کنم، گفتگویی باش داشته باشم، سر شلوغ بود نتونستم در برنامه داشته باشم. الان امیدوارم در فردا یا پس فردا سعید رو حتما داشته باشم. در یک توییت سعید نوشته که عملیات امروز اسرائیل در هدف قرار دادن ساختار دستگاه سرکوب داخلی در چند روز آینده ادامه خواهد یافت و دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی و ساختار فرماندهیش را به شدت تضعیف خواهد کرد. پیام ساکت ننشستن، اعتراض و اعتصاب کردن توسط رهبر انقلاب ملی و فراخوان شعار شبانه توسط گروه‌های مختلف داده شده است. طبیعتاً هم جامعه جانی و هم رهبری انقلاب ملی در این مرحله نگاهش به جامعه ایران است که چه سیگنالی میفرستند. این در راستای همون کارزاری است که شکل گرفته و در ساعت‌های گذشته خبرهایی در تهران و در مشهد بود که فیلم‌هایی اتاق خبر من و تو منتشر کرده بود که شعارهایی بر علیه سید علی خامنه‌ای داشتند میدادند و در ایکسی دیگر سعید نوشته که خامنه‌ای در حالی از مردم ایران به عنوان سپر انسانی استفاده می کند که خودش همراه خانوادهش همچون موش در تونل های زیرزمینی پنهان شده است. بیام سراغ نوید، سوال آخرم رو ازش بپرسم. نازجان کرهورم سوپر چت زد، نوشته که نوید توبیان روز پدر مبارک. به شما گفته روز پدر مبارک آقا. نویدم یه بوس واسه نازی جان کرهور که مادر برای بچه کمیونیتی سینما رکس یه جورایی مادره، بر خود مجله تصویری سینما و بچه کمیونیتی نقش مادر رو داره، یک مادر نازنین و مهربان. نوید، جمهوری اسلامی در سپر انسانی ساختن، خب در غزه و لبنان و اینها هم دیدیم که حزب الله و حماس و اینا هم این کار رو کردن. چقدر مردم چه کار بکنن که از اینکه جمهوری اسلامی به عنوان سپر انسانی ازشون استفاده نکنه بتونن رهایی پیدا بکنند؟ آیا به پیام هایی که ارتش اسرائیل میده چه اهمیت باید بدن یا اینکه باید کارهای دیگر بکنند؟ محمد جان در دور اول گفتگو با این نکترم بگم چقدر دردناکه که حکومتی کثافت و جلاد در کشورمون حکم فرماست و ما باید به پیام هایی که ارتش کشوری دیگه که داره مواضع این حکومت رو میزنه باید اهمیت بدیم و اون رو باید مرجع قرار بدیم. بفرما نوید.
محمد جان، در برنامه قبلی هم که با تو امروز داشتم گفتم اجازه ندید به هشدارهای سخنگوی ارتش اسرائیل واقعا توجه بکنید. خودتون رو از مراکز نظامی و مراکز صنعتی، من خیلی جالب اینو شنیده بودم، مثلا موتورسازی ایران ممکنه هدف قرار بگیره چون که اونجا موتورهای پهپادهای جمهوری اسلامی، شاهد و چه میدونم ابابیل اونجور چیز ساخته میشه، یا صنایع الکترونیک غیر از ساخت تلویزیون و اینجور چیزا و لوازم برقی ممکنه که بله کاربرد نظامی هم داشته باشه. همون صنایع الکترونیک ایران بود که اون پیجرها رو برای حزب الله خرید و نتیجهش رو بعداً دیدیم که چی شد. خلاصه برای حفظ جان خودتون به پیام‌های سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل گوش بدید که این پیام ها رو هم در سوشال میدیاشون منتشر میکنن، هم اتاق خبر من و تو به سرعت بازنشر میکنه و در نتیجه شبکه ملی و اتاق خبر من و تو رو داشته باشید. نوید رفت تماس تلفنی داره این روزها. نوید هم مثل تک تک ما ایرانیان مدام در برنامه و گفتگو اینجور چیزها هست و به هر حال هم کانال های اسرائیلی هستند هم رسانه‌های فارسی زبان هستند که نوید تلفنش تموم شد. برمیگردم با نوید صحبت پایانیش رو بشنوم چون احتمال میدم که بخواد برگرده در برنامه دیگر. نوید صحبت پایانی اگر چیزی داری میشنوم. صحبت پایانی که نه، من الان با یکی از دوستان باید صحبت بکنم، میشناسیش، فعلا اسمشو نمیارم چون هنوز باش صحبت نکردم. باید برم خودم برای لایو ساعت 1:30 شب اسرائیل آماده بکنم. امیدوارم که بتونم فیلم های شعارهای مردم رو که امشب منتشر شده در رسانه های اسرائیلی بازتاب بدم. حتما، چرا که نه. نوید صدای ما در رسانه‌های اسرائیلی است. نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو مهمان این بخش از برنامه بود. با نوید خداحافظی می‌کنم. کمی دیگه واسهتون، یعنی مقداری دیگه میمونم، یکی دو تا مهمان دیگه دارم ولی خب فکر می‌کنم از لحاظ تایمی نتونم روی خط بیارمشون چون منتظر بودم که اکسپت کنن، هنوز اکسپت نکردم و نمی‌خوام بیش از حدم برنامه رو طولانی بکنم. این روزها روزهای پر استرسی است. عملاً فکر می‌کنم 3 روزی است که نه خواب درستی داشتم نه خوراک درستی داشتم در نتیجه، و چون در مجله تصویری سینمارکس یک تنه برنامه سازی واسهتون میکنم، من تلاش میکنم به چشم و فکر شما احترام بذارم و احترام گذاشتن یعنی برنامه با کیفیت ساختن هزینه بالایی داره و این هزینه رو سرمایه گذار این رسانه شما هستید، خود ملت ایران هستند. در نتیجه ایرانیانی که خارج از کشور هستند میتونن مثل سورنا، مثل مینو، مثل فارنفار و یا نازی جان کرهول که سوپر چت زدن و ما بقیه بچه‌ای که سوپر چت زدن سوپر چت بزنن یا اینکه ممبر بشه. لینک ممبر شدن رو پین کردم. بعد از این برنامه کاری که میکنم اون فایل هایی که یعنی اون ریمیکس هایی که هومن موعدی نازنین آماده کرد که حدوداً 20 دقیقه پیش داخل برنامه پخش کردم رو سریع آماده میکنم از لحاظ تصویری که در سوشال میدیای سینمارکس و اینستاگرام خودم منتشر بکنم. میتونید بازنشر کنید. بریم یه دور دیگه ریمیکس ها رو پشت سر هم دیگه گوش کنیم، خبرها رو مانیتور بکنم. اگر خبری نبود باهاتون خداحافظی خواهم کرد. تو این فاصله لایک، کامنت، سوپر چت فراموشتون نشه. اگر که مجله تصویری سینمارکس رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید که در طول شبانه روز برنامه‌هایی که میذارم رو در جریان قرار بگیرید و مخاطب برنامه‌ها بشید. مجله ایرانی سینمارکس، صدای شما ملت ایران است. همیهنان، جمهوری اسلامی و رهبران نالایق و جنایتکارش ایران ما را به جنگ کشاندند و مسئول و مقصر اصلی وضعیت کنونی هستند. ایران متعلق به شماست و بازپسگیریش نیز در دستان شماست. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. هر نافرمانی شما از جمله نرفتن به محل کار، کمکاری یا دیرکاری میتواند ضربه مؤثر بر پیکر فرسوده این رژیم باشد. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. آینده ایران، زنده باد ملت ایران. به نیروهای نظامی، انتظامی و امنیتی میگویم
از این رژیم جدا شوید و به مردم بپیوندید. از جانب شما مردم به جامعه جهانی میگویم به جای مماشات با رژیم اسلامی از مردم ایران حمایت کنید. پاینده ایران، زنده باد ملت ایران. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. ریمیکس هایی بود که هومن موعدی نازنین از پیام های شاهزاده رضا پهلوی که در 24 ساعت گذشته خطاب به ملت ایران در سوشال مدیا خودشون منتشر کردند سریع امروز واسش فرستادم، با اینکه مأموریت بود برگشت بدون که خستگی در بکنه رفت استودیو و این ریمیکس ها رو آماده کرد و فرستاد و منم در طول برنامه واسه فرستادم، یعنی پخش کردم. فارنفار نازنین هم مجددا سوپر چت زد، تشکر میکنم فارنفار نازنین. بریم یکم موسیقی گوش بکنیم، خبرها رو واسهتون مانیتور بکنم، اگر خبری چیزی نبود برنامه رو جمع میکنم که برم ریمیکس هایی که هومن آماده کرده رو بتونم داخل سوشال مدیا منتشر بکنم که شما باز نش کنید. همونطور که جمهوری اسلامی کار تبلیغاتی داره انجام میده در راستای ایدئولوژی های خودش و به ضرر منافع ملی من و تو، ما هم باید کار تبلیغاتی انجام بدیم. این جنگ رو اسرائیل شروع کرده، تمام مواضع جمهوری اسلامی رو داره میزنه، اما پایان دهنده این جنگ من و تو ایرانی کف خیابان های ایران هستیم. امروز ایران تشنه آزادی و آبادی است. کسانی می توانند ایران را بسازند که ایران را دوست داشته باشند. این یک اصل مهم و ساده است. کمک به پیروزی انقلاب ملی ایران را تقویت کنید و به معنای کامل کلمه حامی و یاور ملت ایران باشید. امروز مردم ایران به تمام مسائل آگاه هستند. اراده آهنین و شکست ناپذیر داشته باشید. بدانید پشتکار شرط موفقیت است. با انجام فعالیت‌های مفید و مؤثر به انقلاب ملی ایران و برای پسگیری کشور و دوباره ساختن آن کمک کنید. پاینده ایران.
دقایقی پیش نازی جان کلهر، حامی همیشگی مجله تصویری سینما رکس، یکی از بچهای کمیونیتی سینما رکس، همیشه محبت داشته به مجله تصویری سینما رکس، بخشی از هزینه اون نرم افزارهایی رو که بعد آبونه رو پرداخت می‌کردیم و استرس اینو داشتم که مبادا تعطیل بشه، بخش یعنی نصف هزینه رو پرداخت کرد، پیپل کرد که یک اتفاق خیلی مهمه. یک نفر دیگه فکر کنم اگر پیدا بشه که بتونه ما بقیه هزینه رو پرداخت بکنه، عملا میتونیم این روزها برنامه رو داشته باشیم. از نازی جان کلهر تشکر میکنم. تو این فاصله فارنفار هم مجددا سوپر چت زد، تشکر میکنم. ما بقیه ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن یا اینکه ممبر بشن. ممبر شدن شما خیلی اهمیت داره. باز هم از نازی جان کلهر تشکر میکنم بابت اینکه به این مجله ایرانی همیشه کمک میکنه که صدای ما ملت ایران باقی بمونه. این رسانه مال من نیست، این رسانه بارها گفتم متعلق به تک تک شماست، مال ملت ایرانه و تا زمانی اهمیت داره که صدای شما ملت باشه و نهایت تلاشم هم کردم که همیشه صداتون باشم. من شغلی به جز روزنامه نگاری ندارم و در این 2 سال خورده‌ای که از رسانه‌های فارسی اومدم بیرون و فقط در پلتفرم یوتیوب دارم واسهتون برنامه سازی میکنم، همیشه نهایت تلاشمو کردم که بهترین کیفیت رو چه از لحاظ تصویری چه از لحاظ صوتی و چه مهمان‌هایی که دعوت میکنم برای شما داشته باشم و باندبازی و نمیدونم اون بالا پایین هایی که داخل مدیای فارسی، رسانه‌های فارسی مرسوم هست رو نداشته باشم و فقط به ایران بیاندیشم و فقط به ایران فکر بکنم. خبرها رو داشتم مانیتور میکردم، خبر جدید دیگر نیست به جز اینکه شاهزاده رضا پهلوی اون فایل هایی که اتاق خبر من و تو منتشر کرده و که مردم در نقاط مختلف تهران دارن شعار میدن رو بازنشر کرده شاهزاده رضا پهلوی. و یک نکته پایانی بگم، محسن رضایی که با لباس نظامی امشب در صدا و سیما ظاهر شد و گفته ما هنوز مقابل اسرائیل خویشتن‌داری میکنیم، همون محسن رضایی است که داخل دهه 60 هزاران نفر از بچه‌های وطن رو یک شبه به قتل رسوند. اینها اصلا دغدغه ایران رو ندارن، ایران برای هیچ یک از اینها ارزشی نداره. ملت تکلیف این جنگ رو من و تو ایرانی کف خیابان‌های ایران باید مشخص بکنیم، همونطور که رهبر انقلاب ملی شاهزاده رضا پهلوی گفتند این جنگ رو ما با بودنمون کف خیابان‌ها مشخص می‌کنیم و فریب جمهوری اسلامی رو نخورید، فریب کارهای تبلیغاتی رو نخورید، از رسانه معتبر و ملی من و تو اخبار درست رو مانیتور بکنید و پیگیر باشید که در تمام سوشال مدیا، در تلگرام، توییتر، واتساپ نمیدونم خبر ندارم، تلگرام، توییتر، یوتیوب و اینستاگرام فعال هستن. بچه‌های اتاق خبر من و تو به خوبی دارن کار میکنن. در نتیجه از کانال‌های تلگرامی عمه و خاله و دایی و عمو از اون خواهش میکنم که پیگیر خبرها نباشید. اون کانال‌ها نمیتونم، مثلا سر بحث رادان من هنوز نتونستم، با اینکه دارم میبینم همه دارن میزنن ولی هیچ منبع دقیق و رسمی که تایید کرده باشه وجود نداره که بگه به هلاکت رسیده یا نه، که امیدوارم به هلاکت رسیده باشه. مراقب خودتون باشید. ملت شریف ایران اگر اتفاقی دیگر بود با تحلیلگران و کارشناسان دیگر برای ساعت‌های آینده باز میگردم، من کنارتون هستم. نازی جان کلهر باز هم تشکر میکنم. امیدوارم یک نفر دیگه پیدا بشه، یک ایرانی دیگه بیاد و بخواد اسپانسر باشه و بخش دیگر هزینه‌ها رو تامین بکنه که اگر کسی خواست میتونه داخل اینستاگرام دایرکت بده تا مشخصات پیپال رو بهش بدم و از اون طریق این کار رو انجام بده. و در پایان ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم ساقا برنامه زدن، برنامه شب رفتم دیدم بله یه سالونی است مثل یه کاباره. پسرا جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم. غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه‌هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. پس که شما چه داده؟ من با خواهده زن من تک میکنه بدن شد.
گذشت، آخر شب شد با وقار تمام. از یه طرف سند وارد شد، این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغا رو خاموش کرد من دیگه رفتم نموندم. من از ملت ایران عذر میخوام. باز هم تشکر میکنم نازی جان. واقعا یکی از مهمترین دغدغه‌هایی که این روزها من و خیلی از بچهای سینما رکس داشتیم که مبادا آبونه این سیستمی که برنامه‌ها رو استریم میکنیم تموم بشه و دیگه نتونم در این وضعیت جنگی کنار ملت باشم رو رفع کردیم. امیدوارم یک اسپانسر دیگه پیدا بشه که نصف دیگر هزینه‌ها رو پرداخت بکنه. مجله تصویری سینما رکس اسپانسری بجز شما ملت ایران نداره. یه ریمیکس دیگه میذارم، باهاتون خدافظی میکنم. در همین حین خبرها هم دارم مانیتور میکنم که اگر چیزی بود برنامه رو تمام نکنم ادامه بدم، ریمیکس دیگر رو گوش میکنیم. اگر چیزی نبود که برنامه رو تموم میکنم تا ساعت‌های دیگه که دوباره به خونه‌های شما، به چشم‌های شما، به گوش‌های شما بازگردم. نگو آینه که من هنوز جوونم، واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم، بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده، سالهای سالش رو لبم جاری کرده. نگو آینه که من هنوز جوونم، واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم، بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده، سالهای سالش رو لبم جاری کرده. نگو آینه، نگو آینه که من هنوز جوونم، واسه دلای خسته بازم میخوام بخونم، بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده، سالهای سالش رو لبم جاری کرده. این نفس میدم تا بتونم بخونم، این نفس میدم تا بتونم بخونم. برای دلها نزار خاموش شب، این همه ایام نزار براش بشم، من واسم شیره اگه بلا نخونم، شکست بال خاموش چه فایده که بمونم، بنازم این نفس رو که من رو یاری کرده، سالهای سالش رو لبم جاری کرده. این نفس میمونم تا بتونم بخونم، این نفس میمونم تا بتونم بخونم، این نفس میمونم تا بتونم بخونم. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود. بدبختی ما گناه بیگانه نبود، پیوند من و شما صمیمانه نبود. بودیم به ظاهر همه مشتاق وطن، در باطن ما نقشی از آن خانه نبود.